دوست داری یه رمان کم حجم فارسی بهت معرفی کنم؟ پس این ویدیو رو تا انتها دنبال کن. سلام، من سایه هستم و اینجا چنل با من مطالعه کنه. توی این چنل من کتاب معرفی و نقد و بررسی میکنم. پس تا پایان این ویدیو با من همراه باشین و اگر این سبک موضوعات رو دوست دارین با لایک و کامنت و سابسکرایب ازم حمایت کنین. در این ویدیو میخوام در مورد یه رمان ایرانی باهاتون صحبت کنم که کم حجم، متن بسیار روانی داره، اصلا نوشته سخت و پیچیده عجیب غریب نداره. اگر این مدت کتاب سخت و سنگین زیاد میخوندین و دوست دارین که هم مطالعه داشته باشین هم یکم از اون خستگی‌های قبلی رها بشین، این کتاب در این شرایط گزینه خوبیه. این رمان در واقع سال 54 خارج از ایران توی یکی از این مجلات مربوط به اپوزیسیون ایرانی چاپ شده بود، ولی بعد از انقلاب توی ایران هم چاپ میشه. ولی خب چون خیلی اثر فاخر نمیدونم پیچیده آنچنانی از همین نویسنده یعنی آقای رضا براهنی نبوده، خیلی کسی بهش توجه نکرده. یعنی این نویسنده انقدر کتاب و اشعار و آثار خفن دیگه داره که این اصلا توش گمه. بذارین نشونتون بدم کتاب رو. جناب رضا براهنی خدا بیامرز این کتاب رو نوشته. توی این کتاب یه ضرب المثلی هست که زیاد استفاده میشه. بذارید من از رو براتون بخونم. شغال بیشه مازندران را نگیرد جز سگ مازندرانی. در واقع یک اشاره‌ای داره، یک مفهومی داره به اون گروه نخبگان، اون گروه روشنفکران و تحصیل کرده هایی که در یک جامعه همکاری میکنند با نظام سلطه و سرکوب. توی این رمان یکی از اون ساواکی هایی که اصلا کارش شکنجه بوده و یه پزشکه که اتفاقا دقیقاً میدونه چی کار کنه که مریض بیشتر زنده بمونه و بیشتر زجر کش بشه و این اصطلاح شغال بیشه مازندران را نگیرد جز سگ مازندرانی، خود این بابا داره به یه روشنفکری که زیر شکنجه است میگه که داداش ما رو نپیچون، قشر خودتیم، از خودتیم که داریم این کار رو با تو میکنیم. این یکی از چیزای جالب در مورد این کتاب برای من بود. موضوع دیگهش گفتم توصیف های، یعنی از همون صفحه اول خیلی جالب شروع میشه. من معمولا توی رمان های مختلف خصوصا کتاب های کم حجم این مدلی از نویسنده های ایرانی خیلی کم دیدم که اون شروع واقعا با جذابیت شروع بشه. یه موضوع دیگه که وجود داره اینه که نویسنده گفته بود تمامی شخصیت هایی که توی این کتاب حضور دارن خیالی هن و اگر جایی حالا شباهتی شنیدین کاملا تصادفیه. ولی من خیلی هم فکر نمی کنم 100% تصادفی باشه به دو دلیل. یکی این که اوکی شخصیت ها و سناریوی کلی داستان تخیلی و ساختگیه، اوکی، ولی اون شرایط اجتماعی سیاسی و اینکه کیسای این مدلی خیلی اون موقع زیاد بودن، خب این یه فکت تاریخیه، اصلا اون غیر قابل انکاره. پس همچین خیلی هم تخیلی نیست، یه بیس واقعیت داره. جنبه دیگهش اینه که توی این کتاب همچنین یک کاراکتری وجود داره به نام غلام یحیی که خیلی هم البته خیلی اونقدر شخصیت برجسته‌ای نیست، بیشتر میگه و رد میشه که این غلام یحیی در واقعیت همچین شخصی وجود داشته و اونم فرماندار نیرو انتظامی دموکرات آذربایجان بوده. حالا ولی اینطوری نیست که این فرد رو ستایش کنه یا محکوم کنه، یه اشاره میکنه رد میشه میره. این پس همچه خیلی هم حالا اونقدر نیست که بگیم همه شخصیت تصادفی هن. تخیلی هست ولی همچه خیلی تصادفی نیست. بیشترم اما اینو میتونین متوجه بشین که بین شخصیت اصلی و مسیری که این غلام یحیی میره دو تا مسیر مختلفه. بیشتر از این اسپویل نمی کنم این تیکه رو. وقتی ما داستان میخونیم یه گره‌ای وجود داره و هی میریم اون جلوتر اون گره رو میشناسیم، بعضی وقتا اون گره رو حتی باز میکنیم، بعضی وقتا حالا پایان باز داره. این اثر چاه به چاه گره نداره، یه چیز خیلی روایتگری به نظر ساده ای میاد و از این نظر یه جاهایش خیلی قابل پیش بینیه، چیز پیچیده ای نداره. شاید از این نظر یه کوچولو تو ذوق بزن باشه، ولی برای عده که حالا کتابخونه حرفه‌ای نیستن، دوست دارن یه چیز ساده بخونن به هر دلیلی، از این نظر این ممکنه مزیت به حساب بیاد. یکی از جنبه‌هایی که گفتم غافلگیری نداره در مورد شخصیت دکتره. دکتر
برمیگردم به توضیح کلی که در مورد کتاب دادم. این کتاب، این بنده خدا خب میفته تو زندان دیگه، یه همبندی داره به اسم دکتر. ما آخر نمیفهمیم که این دکتر دقیقاً جرمش چی بوده و چرا گرفتنش، چطوری گرفتنش، ولی کاملا تابلوه که یه شخصیت چپی مبارز ضد شاهه که تو زندانه و یه سری مکالمه هایی بین دکتر و حمید صورت میگیره که حمید اون موقع اصلا نمیفهمه این یارو چی داره میگه، ولی توی اون اتفاقات اون 2 روز که داستان اصلا در مورد همین 2 روزه، بعد تازه میفهمه ها پس دکتر اینو میگفت منظورش این بود، آره دکتر درست میگفت، آره دکتر یه همچین چیزی به من گفته بود، هی ارجاع میده به حرفای دکتر. حالا نویسنده خب اومده برای اینکه خیلی جمع و جور داستانو بنویسه این کاراکتر دکتر رو ساخته، نماد و سمبل اون گروه ها و احزاب و تفکرات چپ که علیه شاه می‌جنگیدن و برای اینکه اون یه نفر رو بکنه نماد همه اینها خیلی کاراکترش اگزاجره هست، یه ذره اغراق‌آمیز، انگار پیازداغ این کاراکتر رو زیاد کرده. یعنی من حس نمی‌کنم انقلابی ترین آدم روی کره زمینم در این حد اینقدر همه چی شدید با هم، همه خصایص مثبت رو یا یه سری ویژگی خاص و همه رو با هم داشته باشه. این شخصیت دکتر، مرگش و این که همه ی حرفا و کاراش توی سمت و سوی خاصیه قابل پیش بینی تر میکنه، یه کوچولو میزنه دل رو، ولی حرفای دکتر خیلی حرفای جالبی میزنه که من قبلا یکی از نقل قولهاش رو توی همین چنل در قالب حالا شعر و سخن قصار گذاشتم و توی این اپیزودم میخوام که با چند تا از صحبت‌های جالب همین دکتر ویدیو رو به پایان برسونم. یکی از حرفای جالب دکتر رو براتون میخونم. البته میگم سخنان جالب این دکتر زیاد داره. صفحه 50. دکتر میگفت به دستگاه اعتماد نکن. به کسی که به تو دروغ میگوید، به کسی که یک لحظه به تو میگوید مادر جنده و لحظه دیگر وقتی که تو از ترس به او اعتماد کرده ای الکی به تو اعتماد میکند، هرگز اعتماد نکن. به کسی که 2 نوع زبان دارد، 2 نوع صدا دارد، با یک زبان و صدا تو را میکوبد و با زبان و صدای دیگر تو را مزبورانه میبوسد تا تو را آماده جوخه اعدام بکند، هرگز اعتماد نکن. یه جورایی رو دکتر کراش زدم. یکی از چیزای جالبی که در مورد این کتاب وجود داره اینه که چندین جا فوش جنسی داده شده و اینا اومدن سانسورش کردن، نوشتن مادر 3 نقطه. خب داداش من که میدونم داره فوش میده، من که میدونم شکنجهگری که تو زندان داره میزنه که قربون صدقت نمیره، تو اون موقعیت حرف فاخرانه که نمیزنه که. فوشای این مدلی میده. من نمیفهمم چرا سانسور میکنین با این کار، به شعور مخاطب توهین میکنین. یا مثلا یه جای دیگه هست طرف داره رسما به این اشاره میکنه که توی زندان مورد تجاوز و آزار جنسی قرار گرفته و جایی که مربوط به مشخصا تجاوزه دوباره 3 نقطه گذاشته. اشاره کرد به 3 نقطه چین من و یکی از اونها سر 3 نقطه چین رو هوا کرد و زد با باتومش تو اون 3 نقطه چین. داداش اینقدر مخاطب به نظرتون خنگه؟ نمیفهمم سانسور رو واقعا. یه دلیلی وجود داره که نویسنده اینو نوشته. اون نوشته اروتیک نیست. نمیفهمم واقعا. و من کتاب رو با این جمله نهایی میخوام به پایان برسونم. در این دستگاه اگر کسی وظیفه‌اش را انجام دهد به خاطر وظیفه شناسی نیست، به علت ترس است. مواظب خودتون باشین. امیدوارم که از این معرفی کتاب خوشتون اومده باشه. اگر این کتاب یا سایر آثار استاد رضا برهنی رو خوندین ممنون میشم که توی کامنت ها نظرتون رو برای من بنویسین و با لایک، کامنت و سابسکرایب کمک میکنین که یوتیوب این ویدیو رو به مخاطب‌های دیگه هم بیشتر نشون بده و این صفحه رشد کنه. با کامنت هاتون، با نظران، انتقاداتتون میتونین کمک کنین که من کیفیت ویدیوهای خودم رو هم بهتر کنم. پس ممنون میشم که حمایت یادتون نره. از اینکه تا اینجا یه ویدیو رو با من همراه بودین خیلی ازتون ممنونم. روز خوبی داشته باشین.